بخیر، عرض میکنم خدمت شما دانشجویان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه و در سلامت کامل به سر برده باشید. خب اگر صدا و تصویر جزوه رو دارید، لطفاً با علامت در خود ایجاد. اما امروز میخوام بیشتر راجع به زندگی فعال صحبت کنیم، هرچند که جلسه پیش گفتم که یک جستجوی کوتاه داشته باشین. راجب این سبک زندگی فعال دقت کنید دانشجویان عزیز، سیستم ورود به طور اتوماتیک ورود و خروج شما رو ساعت خروج خود شما رو باز ثبت میکنه. این نیست الان بگید حضور زدید بعد برید خارج بشید یا اینکه آفلاین بشید. من ممکنه که سوال کنم یا بپرسم، اگر خارج بشید اونجا خروجتون ثبت میشه. حتما توی کلاس تا آخر کلاس حضور فعال داشته باشید. خب یه فعال پس چیه؟ زندگی فعال یک اصطلاحی است که در واقع به معنی قرار دادن انواع فعالیت‌های بدنی در زندگی روزمره، نظیر پیاده روی یا دوچرخه سواری به جای استفاده از اتومبیل، برای رفتن به فروشگاه یا استفاده از پلی، درگیری خانه یا کمک کردن در انجام امور خانه و آپارتمان و شستن اتومبیل یا مرتب و تمیز، خیلی کارهای دیگه در دانشگاه، مدرسه، در منزل، در محل کار یا حتی در مسافرت. این میشه سبک زندگی فعال. پس قرار دادن انواع فعالیت های بدنی در زندگی روزمره میشه سبک زندگی فعال. و فعالیت بدنی چیه اینجا؟ فعالیت بدنی به هر حرکتی اطلاق میشه که به وسیله عضلات اسکلتی و در نتیجه مصرف انرژی حاصل میشه. میتواند به فعالیت ورزشی باشه، حالا شغلی باشه، خانگی باشه، تفریحی باشه، استراحت باشه، به فعالیت های دیگه. پس هر فعالیتی که توسط عضلات اسکلتی انجام میشه مصرف میشه جزء فعالیت بدنی است. حالا میتونه فعالیت ورزشی باشه، میتونه فعالیت شغلی باشه، محل کارتون میتونه فعالیت منزل باشه یا فعالیت تفریحی و اوقات فراغت باشه. اما خب میگید این که چیزای ساده ای هست، مثلا پله به جای آسان یا پیاده روی رفتن به جای از مثلا وسیله نقلیه، اینا چیزای کوچیکی هستن. اما همه این چیزای کوچیک وقتی با هم جمع بشن میتونن تغییرات بزرگی رو در ما ایجاد کنن. خب این تعریف زندگی فعال و فعالیت بدن. حالا زندگی فعال ویژگی های دیگه هم داره. حجم این که حتما در زندگی فعالیت بدنی و دیگر بخش های زندگی ارتباط پیدا میکنه. فعالیت بدنی با دیگر بخش های زندگی ارتباط پیدا میکنه. خب الان صدا چطور؟ خوبه؟ الان ببینید یه چک بکنید الان صدا چطوره. خب خوبه. در گذشته اینجوری مثلا استنباط میشد که فعالیت و تمرین بدنی یک امر اضافی بود. اگر وقت داشتیم، اگر فرصت داشتیم، اگر امکاناتش بود، اگرهای خیلی زیادی اگر بود، ما میرفتیم میگفتیم خب حالا بریم تمرین و ورزش بکنیم. اما الان دیگه این یک امر اضافی نیست.
الان جزئی از زندگی هست، بخشی از زندگی است، و بدین صورت در زندگی فعال همه چی با هم در ارتباط هم و روی یکدیگه تاثیر میذارن. اعمال شخصیمون با هم جمع میشه و میتونه یه تفاوت رو برای بهتر یا بدتر بودن بسازه. در زندگی فعال انجام فعالیت بدنی با داشتن یک رژیم غذایی سالم در ارتباط. خب پس فعالیت بدنی با دیگر بخش های زندگی چی داره؟ ارتباط داره، یک امر اضافی نیست، جزء برنامه زندگی روزانه‌مون حساب میشه. باید فعالیت بدنی رو بخش از روند منظم زندگی در بیاریم و آن رو یه امر خانوادگی بکنیم. با انجام فعالیت بدنی و تمرین هورمونی به نام هورمون دوپامین یا هورمون شادی از مغز ترشح میگیر میشه که منجر به آرامش و نشاط میشه که 2 ساعت این آرامش و نشاط ادامه پیدا میکنه، به طوری که باعث بهبود تمرکز، افزایش خلاقیت و حافظه و انجام بهتر کار میشه. پس این هم تاثیرات مثبت تمرین و فعالیت بدنی که هورمون چی ترشح میشه بگین؟ اونایی که همراه هستن سریع بگن. بله، هورمون دوپامین یا هورمون شادی یا نشاط که 2 ساعت ادامه پیدا میکنه. برای همین ما وقتی ورزش میکنیم احساس شادی و نشاط میکنیم، احساس سرحال بودن میکنیم و این دو تا 2 ساعت ادامه پیدا میکنه، یعنی اثرش تا 2 ساعت هست. و ضمن اینکه باعث بهبود تمرکز، یادگیری، خلاقیت و حافظه و انجام بهتر کار میشه. خب زندگی فعال یه نوع بازگشت به سادگی، اعتدال و تنوع است. ببینید سادگی، اعتدال و تنوع 3 ویژگی دیگه زندگی فعاله. درش سادگی وجود داره، یعنی خیلی ساده است، حتما نیازی نیست شما برید باشگاه عضو یک باشگاهی بشید، شهریه آنچنانی بدید، یا اینکه تجهیزات و امکانات وسایل زیادی رو و گران قیمتی رو بخرید. با کمترین هزینه و با کمترین وسیله شما میتونید سبک زندگی فعال داشته باشید. اعتدال هست، یعنی درش زیاده روی وجود نداره، و تنوع هست، یعنی هم هر فعالیتی رو میتونید انجام بدید. بنابراین نیاز نیست حتما همه روز برید بدوید، همه روز یا 3 روز 4 روز در هفته حتما برید باشگاه. تو خونه هر فعالیتی انجام بدید، پیاده روی بکنید، دوچرخه سواری بکنید، کوهنوردی بکنید، همه اینا هم جز شامل سبک زندگی فعال میشه. بنابراین تنوع درش هست. اما فعالیت هایی که ما انجام میدیم یا فعالیت تمرین بدنی که انجام میدیم با هم به اصطلاح بین افراد مختلف تفاوت وجود داره و بسیار چیزها وابسته است. وقتی که 60 ساله هستیم فعالیتی که انجام میدیم با وقتی که 30 ساله هستیم کاملا چی داره؟ فرق داره. بین دانش آموزان یا دانشجویان با والدین فرق داره، بر اساس علایق و توانایی هامون، بر اساس آداب و رسوم فرهنگمون، میراث فرهنگیمون فرق داره. بنابراین فعالیت های بدنی که مثلا در خطه از ایران یا جهان انجام میشه با یه خطه دیگه کاملا ممکنه فرق داشته باشه. یه سری بازی ها و فعالیت هایی هست مثلا توی جنوب ایران مثلا رواج داره، یه سری بازی ها فعالیت هست تو شمال ایران فعالیت رواج داره. اینا فعالیت ها، پس بنابراین فعالیت هایی که تمریناتی که ما انجام میدیم ممکنه فرق داشته باشه. اما اینو حتما میدونیم که فعالیت بدنی و فعالیت بدنی و زندگی فعال برای افراد متفاوت چیزهای متفاوتی داره، اما برای همه یه چیزی داره. حالا صدا دارین؟
صدا قطع نشده بود، من یه لحظه سکوت کردم. خب پس زندگی فعال برای همه افراد چیزهای متفاوتی داره، برای افراد متفاوت چیزهای متفاوتی داره، اما حتما برای همه چیزی مثلا فوایدی داره. حالا در ادامه میگیم مثلا فواید زندگی فعال. زندگی فعال دوباره چند تا ویژگی دیگه زندگی فعال رو بگم. ترکیب ساده ای از فعالیت هایی که می توانیم لذت ببریم بدون عجله و شتاب، استفاده فعال از وقت با دیگران برای سهیم شدن در تجربیات. پس با زندگی فعال میتونیم از وقتمون به صورت فعال استفاده کنیم. مشارکت در یک فعالیت گروهی یا یک رقابت در یک بازی هست. سعی در انجام فعالیت های جدید، یادگیری و خود اکتشافی. ببینید فعالیت های جدید رو ما میتونیم خودمون کشف کنیم و انجام بدیم، ازش لذت ببریم. یکی از مهمترین ویژگی ها رو، این رو حتما این رو همتون این رو توجه کنید، گوش بدید. این نکته که میگم از کارافتادگی تدریجی و بهره‌مند شدن از لذت ساده موجود در حرکت. خب اینو میدونین یعنی چی؟ این نکته که یکی این ویژگی زندگی فعال. خب میدونیم همه ما در حال چی هستیم، همه ما در حال پیر شدنیم، یعنی سن همه ما در حال زیاد شدن و بالا رفتن، و همینطور که پیرتر میشیم و سنمون بالا میره، ما به سمت از کار افتادگی جلوتون به از کار افتادگی نزدیکتر میشه. حالا این زندگی، سبک زندگی فعال چیکار میکنه؟ سبک زندگی فعال باعث میشه که ما به صورت تدریجی از کار افتاده بشیم، یهویی شکسته و یهویی افتاده نشیم. دیدی بعضی از اطرافیانتون حتما شاید ببینید یهویی از کار افتاده میشه، یهویی شکسته میشه، ولی این سبک زندگی با فعال رو اگر ما انتخاب کنیم دچار از کار افتادگی ناگهانی و یهویی نمیشیم، بلکه به صورت تدریجی اتفاق میفته. تجربه کردن در هوای آزاد هم از ویژگی‌های دیگه سبک زندگی فعاله. وقتی شما پیاده روی میرید در هوای آزاد، تغییرات فصول رو، صدای پرندگان رو، درختان رو، غروب خورشید رو، مه صبحگاهی و نسیم شبانه رو حس و تجربه میکنید. درسته؟ اوکی. پس ما با انتخاب سبک زندگی فعال میتونیم چیزهای خیلی زیبایی رو تجربه کنیم که خیلی هر روز هستن در کنار ما، اما بهش توجه زیادی نداریم. پرندگان هر روز هستن، غروب خورشید هر روز هست، تغییرات فصول در کنار ما اتفاق میفته، مه صبحگاهی، نسیم شب. اما وقتی میریم تو فضای آزاد، حالا البته الان که با بودن کرونا خیلی توصیه نمی کنم، اما اگر پروتکل بهداشتی رعایت بکنید، ساعتهای خلوت باشه، مکانهای خلوت باشه، ایرادی نداره. کمک به ساخت جامعه سالمتر، امن‌تر و تمیزتر هم از ویژگی‌های دیگه سبک زندگی فعال هست. خب پس ما با انتخاب سبک زندگی فعال ما میان به جامعهمون در ساختن جامعه سالمتر، امن‌تر و تمیزتر کمک میکنیم، و اینکه بیشتر قابل زندگی بودن به شهرمون، به جامعهمون. همچنین زندگی فعال شامل ایده زندگی آسان روی کره زمینه، یعنی سخت نگیریم، آسان روی کره زمین زندگی کنیم و محیط زیستمون هم سالم نگه داریم. وقتی از پیاده
به جای استفاده از اتومبیل استفاده میکنیم یا به جای استفاده از موتورسیکلت، در واقع داریم به محیط زیستمون، به هوامون، هوای شهرمون، آلودگی کمتر شهرمون کمک میکنیم. در نهایت زندگی فعال لذت بردن از هر لحظه از مراحل زندگی. پس در هر لحظه از مراحل زندگی لذت بردن، این ویژگی زندگی فعاله. ویژگی نهایی زندگی فعال پس اینه که در هر لحظه از زندگی ما مراحل زندگی لذت ببریم. حالا خب میدونی میگه این چه ربطی به زندگی فعال داره؟ ما میخوایم از هر لحظه از زندگیمون لذت ببریم، چرا باید حتما سبک زندگی فعال رو انتخاب کنیم؟ اگر سبک زندگی غیر فعال باشه نمیتونیم لذت ببریم. خب خیلی جاها شاید بتونید، ولی شما وقتی مثال میزنم با یه اکیپ 5-6 نفر از دوستانتون میخواید برید کوه نوردی یا کوه پیمایی، همین کوهای اطراف تهران، خب همین درکه خودم، 5-6 نفره، خب این یک تفریح لذت بخش هم هست دیگه، درسته؟ از هوای خوب و بودن در کنار دوستان لذت میبرید. خب حالا من سوال میکنم، فرق بین این که گفتیم حالا اگه چرا زندگی فعال داشته باشیم بهتره یا غیر فعال داشته باشیم چه فرق؟ بین شما یه سری هستن افرادی که خیلی آماده جسمانیشون بالاست و بدن آمادهی دارن، با یه سری هم هستن که افرادی هستن که هیچ گونه فعالیت بدنی تا حالا نداشتن و سبک زندگیشون کاملا غیر فعال بوده و بدنشون هم اصلا آماده نیست. خب به نظر شما کدوم یک از اینا از این به اصطلاح این روز که کوهپیمایی رفتن به کوه هست لذت میبره، لذت بیشتری میبره؟ جواب شما بهم بگید. فردی که آماده جسمانی داره، پس بنابراین میبینید که فرق بین سبک زندگی فعال و غیر فعال اینه. اگر اون کسی که آمادگی بدنیش پایین باشه یا سبک زندگیش غیر فعال باشه و بدنش آماده نباشه، با یه مقدار همون ابتدای کار به نفس نفس میفته و از گروه جا میمونه یا به اصطلاح ادامه نمیده یا همونجا میشینه عقب میفته و بنابراین لذت لازم رو نمیتونه ببره. خب مرسی که از این همراه هستین. خب گفتیم که فوایدی برای اینا، ویژگی های زندگی فعال رو گفتیم و فوایدی هم برای این سبک زندگی فعال رو اگر انتخاب کنیم، ما یه سری فواید رو به دست میاریم که این رو از جلسه دیگه بهتون میگم. در جلسه دیگه ادامهش رو بهتون میگم که فواید سبک زندگی فعال چی هست و چگونه میتونیم این فواید رو به دست بیاریم. خب آقای اشقایی، امروز رو برات حضور میزنم ولی از جلسه دیگه اگر
این ساعت بیای تأخیر میخوره. خب تا اینجای کلاسمون درسمون کافی هست و ادامهش رو میذاریم برای جلسه بعد. اما باز دوباره میگم این کلاس ثبت میشه، لینکش در گروه واتساپ در سامانه سمیاد میذارم. این جزوه ای هم که تدریس میکنم بعدا PDFش رو در اختیار شما قرار میدم و توی سمیاد و واتساپ قرار میدم. بله این دومین جلسه است. خب یه چیز دیگه ای که میخواستم بگم در مورد ارزشیابی کلاستون هست. ببینید بخش زیادی است، چون الان کلاس به شکل مجازی شده، بخش زیادی از نمره شما، نمره ترم شما فعالیت کلاسیه. از این فعالیت کلاسی الان بهتون میگم 4 نمرش که حالا حدود 4 نمره 5 نمره مال حضور غیابتونه. پس 4 5 نمره حضور غیابه. 3-4 تا تکلیفم در طول ترم بهتون میدم که اون تکالیف رو شما انجام میدید و هر کدوم نمره مشخص خودشو داره. حدوداً 13 نمره میشه نمره حضور غیاب و تکالیفی که براتون ارسال میکنم و شما انجام میدید برای من میفرستید. 7 نمره دیگه میمونه که از این 7 نمره 3 نمره آزمون تئوری هست که از این جزوه سوال میگیرم و شما آزمون میدید. 4 نمره هم نمره آزمون عملیتونه که باز میگم جو پایان ترم یکی از چه آزمونی هست، چه جوری گرفته میشه. اگر اون موقع حضوری شد حضوری انجام میشه، اگر مجازی بود به شکل اون هم باز به شکل مجازی انجام میشه. این در مورد ارزشیابی جزئیاتش رو بعدا دقیق‌تر براتون ارسال میکنم. اگر کسی سوالی داره میتونه بپرسه. گفتم از اگر حضوری باشه، اگر بعدن بعد از عید و شرایط کشور جوری شد که گفتن میشه کلاس حضوری باشه حضوری، اگر نه به شکل مجازی که بعد جزئیاتشو بعدا میگم. بعدا بهتون میگم. سلام به دوستان و بچه ها و همچنین استاد. استاد می‌خواستم بپرسم که الان من رشتم برنامه نویسی، اکثرا دارم برنامه نویسی میکنم، فعالیت بدنیم هم خیلی جالب نیستش. بعد اگر مثلا بخوام در حد 20 دقیقه نیم ساعت ورزش بکنم، یه چیزی که فقط از چی میگن فرسوده شدن بدن و از این جریانات جلوگیری کنه، چه حرکتایی میتونم انجام بدم که تو این تایم کم بتونه یه جورایی جبران بکنه اون نشستن زیادو؟ خیلی ممنون میشم استاد جواب بدید. دستتون درد. سوال خوبی رو پرسیدی آقای مشایخی. توجه کنید اتفاقا توی همین کلاس من میخوام همین رو تدریس کنم، به شما آموزش بدم که چطوری شما در کمترین فضا، در فضای حدود 1 در 2 متری حتی، با کمترین وسیله یا حتی بدون هیچ وسیله‌ای شما بتونی فعالیت بدنی مناسب رو
فعالیت بدنی مناسب رو داشته باشی و این فواید و چیزهایی که در ادامه بهتون میگم رو به دست بیاری. اصول تمرین کردن رو و کاملا براتون توضیح میدم. اگر تو کلاس با من همراه باشید اینقدر راحت خوب یاد میگیرید که حتی دیگه نیاز نیست تا آخر عمر شما به راحتی دیگه بلدی چجوری به صورت علمی و اصولی تمرین کنید. من جلسه پیش به شما گفتم این درسی که الان اینجا شما این واحد رو گرفتی درسته یک درس واحد یک واحدی درس عمومی هست که میخوای نمره بگیرید پاس بشه، اما اون چیزی که اینجا بهتون گفته میشه انقدر کاربردی و انقدر مفید هست که تا آخر عمر به دردتون میخوره. به دردتون میخوره یعنی چی؟ برای سلامتتون مهمه، برای آمادگی جسمانی، سلامت جسمانی و روانیتون مهمه. بنابراین بسیار بسیار میتونه براتون مفید باشه. دانشجویان ترم گذشتم بعد از پایان کلاس به حال رضایت خیلی بالایی داشتن که تونستن یاد بگیرن که چطور سبک زندگیشون رو تغییر بدن، چطور کار انقدر ساده هست که بدن خودشون قبلا فکر نمی کردن انقدر بتونن ساده بتونیم این کارا رو انجام بدن. بنابراین آقای مشایخی و بقیه دانشجویان یه مقدار صبور باشید، همه اینا رو کم کم توی جلسات بعد بهتون میگم، جزء داخلش هم هست، اختیار شما قرار میدم، فایل های راهنما بهتون میدم و به راحتی شما همه اینا رو میتونید پاسخ سوالاتتون رو بگید. خب دیگه ممنون هستم. خواهش میکنم. کسی دیگه ای سوالی داره بپرسه در مورد ارزشیابی، در مورد هر چیزی؟ وارد لینک گروه واتساپ بشید و عضو گروه واتساپ هم بشید. این هم لینکش یه سامانه سمیادم اونجا هم هست، لینک کلاس ها و لینک گروه واتساپ هم. اگر سوالی نیست نه، من جلسه پیش خیلی چیز زیادی نگفتم، خلاصه شو این جلسه اولش گفتم در مقدمش اووردم و چیز زیادی نبود.